Flash خانه از جمع کن جا. یک دو سه و یک نشد. ای بابا چیزه Canzone Forsati? جام شود شه ویرگول فلاش خانه از جمع کن جارو کن خانه خیلی آشغال شده واسه خود دار کنه واسه فلاش سرده اینا رو بودم بود خبور با خانه جمع میخوام کنم جار کنم مرسی رو فقط مشکل من انقدر محکم با کله بزد من این گوشه رو مثلا ما بیاد باشه هیچ چپه لوبر بوشم تمیز شد لوبر بوشم تمیز شکسته شده پیشانی خوشگله پیشانی خوشگله بچه از پوستش بگو
لا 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 مرتضی شخص مرتضی مرتضی برو هوا سرد به این سردی اینجا چیکار میکنی؟ برو خانه نه نریز نریز به سردی شدش مرسا آبجی نگاه کن نگاه کن پای آبجی نگاه 1 2 3 ویک نشد مرسا دیدی؟ چیه؟ روشن بیاد هر چه سر روشن کنید باش Mãe, mamãe, muito. Mãe, mãe,
کنم بسه مردکه اینجا آمده ای بابا اینجا یا یه باست ما بیرونش کنم با اسم مرتضی توی نانا رو سرش بگیر این چرا ای بابا مرتضی بار کنار بار بیرون بوری من غذا بدیم بوری نکن دستمو بوری مرتضی یه جور من بدیم این حالا کجا کنم بر بیزنم بنداز نانا بیا بنداز بیا نگاه خود پر گیر کردی بنداز نانا بنداز بیا بریم پارون برای کیس میشه بنداز نانا بنداز بریم بریم پاهای تو بشون نگاه کن چکار میکنی؟ بشون دستم نگاه کن پول گیر کردی دیگه بلنش بایسته بگیر از اینجا بگیر پای تو بشون نگه دار سایفی سایفی مرتضی پای تو وایسه اینجا وایسه بریم وایسه من باز بشین
خاطر بیام. ماشین. باش ماشین تو میدونم. اول تو لباس خواست کن یخ کردی. خوبش. بود تونش بیام. ماشین را نمیدیم باشه. خیلی بیاست بود. Adisuda. سمين خرزاني؟ بس السيجارات صار شلوك يعني هو یه چند روز تعطیل بود مردم همه حسی را گیر بود باران میبارد اونجی؟ او تر باران میمود که البته اونجا همیشه بیشتر اونجی بارش میاد خوب شد من خود من نرفتم ولی هوا سرد بود از بچه ها اذیت میشه هوا سرد بود این وقتی نرگه یخ بود ما گفتم شاید خودم لازم نشو نه با عکسم خواستک یا نه؟ عکس که میشه از دیگه عکس برده بودم نه هم عکسایی که برده بودی؟ همه برای تمدید میبرد یا نه؟ کسایی که مثلا نوبت چیز گرفته بودم میبرد؟ نه فعلا کم بود تمدید بود نه فعلا تمدید بود حالا ما نوبت قبلی چیزا باید دوباره بود نوبت بگیرم پاسپورت ویزا شد نوبت هایی که تیرشه اونا قبول نیسته که نه اونا قبول نیسته اونا نوبتش باطل شده الان همه برای امروز مثلا تمدید برای تمدید کار زیاد در مردم اونا بیشترش که برای تمدید ولی برای کارم بود دیگه ما پیداش ما نرفتیم فردا بسیار کارنامه میده باید برو کارنامه از ما بگیر مو باید بریم بگیریم؟ خودش نمیگه بره به مادران میده مثلا میخوای چیکار؟ میخوام برقصم نه بابا برو بشقاش بنیست بند خدای باز توی دیکته خود نقطه غلط داشته مرد برو بنویس یعنی برو پیش مامانی جاییست نقطه غلط داشته در دیکته خواب فرین سلام سلام مخوریم؟ سلام نمو چای میکنم سلام سلام میشناسیدی؟ چی میخوای؟ مامان
از روی اینا مشق بنویسیم. منظور اینو نمیفهمم که از هر اشاره مشق بنویسیم. منظور اصلا نمیفهمم. نه کوسر از خواب بیدار شد. کوسر بید موقع باشم؟ گفته از دیکتاهای خود صحیح کنید از رویش مشق بنویسید. آها خب گفتم آخه دیگه. اشتباهش نگفتم. هنرمند باشم. باشم. ویرگول. پرانتز باز. دخترم. ویرگول. دخترم. ویرگول. هر کاری که کاری که با دقت و فکر انجام شود ویرگول ساکو ماما دستم درد گرفتش ویرگول مثل فرم سرار رو بگذارم نه مثل بردار نیست برم اضافه کنم توی پاسپورت نیست نه پاسپورت کجا کنید؟ پاسپورت کو آیه برگه است یا من ایرلا انتقال میشه یه برای از نشتر کنم سارا چی کار میکنی؟ بیا بینویس. سارا بیجون بابا بیجون سارا تنبل با نه تنبل نیست نیست سریعی یکی دیگه مثل که پاسپورت اشتباهی برده بود یک پاسپورت رو من اونا تعریف میکنم خب نوشت شد کجا رو؟ انجام شود دوباره پاس آورده باز سعی نمیکنه آها پاسپورت کسیه بوده بود. آره برخطا انجام شود؟ ویرگول گذاشتی؟ هنر است. نقطه ویرگول. نه هنر است نقطه ویرگول یاران یک سال دیگه اعتبار داره؟ یک سال اعتبارش داره حالا تا یک سال باید چیز مهرش بگیری چاپی اره؟ چی باوره؟ آره دیگه این مهرش کجایی سارا دیگه بهش تا؟ میگم مور سنگی هنر است نقطه ویرگول مثال اگر تو بتوانی یه همچی برم داره بذار. مثلا اگر تو بتوانی اگر تو تو بتوانی سفالگر بشوی سفال اینو همینجا میذارم